سلام، چطورید؟ خوش اومدید به اولین ویدیو چنل. من آیلینم و اومدم امروز که نه، یعنی اومدم براتون یه توضیح خیلی کوچیکی بدم درباره چنلم و بعد برم. نمیدونم این دست شماست که بخواید این ویدیو رو بعدش یا همین الان حتی ردش کنید بریم بعدی، یا بمونید و تا آخر گوش بدید و بعد نظرتون رو بگید و بعد همونطوری دیگه حتی خواستیم بکنید دیگه. بچه ها، همونجوری که گفتم من آیلین هستم. میخوام یه ذره درباره این که اصلا چرا دارم ویدیو اپلود میکنم صحبت کنم. من از وقتی که کلاس 4 بودم، الان که حالا بگیریم چند سال بزرگتر شدم، یعنی بگیریم کلاس 7. بچه ها، من از همون کلاس 4 و کلاس 3 چون کرونا بود خیلی تو گوشی بودم، یعنی مثلا همش گوشی و اینا داشتم. اون موقع مثلا من یوتیوب و اینستا و اینا اصلا نمی‌دونستم چیه. من موقع فقط واتساپ داشتم. توی واتساپ یه کانال داشتم به نام ولاگ من. اونجا حالا کاری که می‌کردم، خریدایی که می‌کردم، هر چیزی رو من اونجا آپلود می‌کردم. و این خنده‌دار بود که اون کانال من خیلی دنبال کننده داشت و فکر کنم 1000 خورده‌ای، ولی چون نمیتونستم اون عددا رو بخونم و نمیدونستم، یعنی نگیم بچه بخشید، دقت نمی‌کردم که مثلا ببینم اون عددا چی هست، مثلا الان یعنی چی. مثلا خب چون انگلیسی هم نوشته بود، خب انگلیسی که قطعا بلد نبودم، ولی اینطوری بودم که خب کمه، مثلا شاید 4-5 نفر 10 نفر. و اون کانال پاک کردم و حالا چطوری شو بهتون بگم، من دونه دونه اون چند هزار نفر رو با دست خودم پاک کردم. و از اون موقع دیگه من فهمیدم که کار تو اینه که باید یوتیوبر بشی. یعنی چی؟ یعنی اصلا وقتی میدیدم مثلا ویدیو میذارن از زندگیشون، حالا هر چیزی، خیلی علاقه داشتم، خیلی دوست داشتم این کارا رو و فهمیدم که دیگه برای منه، این کار برای منه و من باید این شروعش کنم. ولی خب بچه، شاید باورتون نشه تا الان حدود فقط 10-20 تا ویدیو آپلود کرده بودم بلند، مثلا حالا درباره میکاپ، در مورد هر چیز، و همه رو پاک کردم. یعنی نشستم دونه دونه اونا رو پاک کردم، چون که جالب اینه که بعداً پاک میکردم حس خوبی میگرفتم، چون که احساس کردم من مسخره میکنن، مثلا میگن که آره برو و برو درس میکنن و راستم میگفتن دیگه. الان مثلا چیته، برای چیته که میخوای یوتیوبر بشی، میخوای اصلا ویدیو بذاری، یوتیوبر خیلی زیادی میشه. ولی گفتم که بیام براتون این ویدیو رو بگیرم، همین دیگه. فقط خواستم این ویدیو رو بگیرم تا اگه یه روز بیشتر شدم ببینم این ویدیو رو بگم که آفرین. ولی بازم ممنونم ازتون که این ویدیو رو تا اینجا نگاه کردید. فقط خواستم بگم که امیدوارم بتونم بهترین باشم. بچه‌ها، من گوشیم اصلا کیفیت درست ندارم. الان که ببینید هی روشن میشه، هی خاموش میشه این نورش. گوشیم بخوام بهتون مدلش رو بگم، سامسونگ LG 7 داشتم میگفتم. من میگم دیگه مدل گوشی من سامسونگ LG 7 یه چیز تو این مایاست و خودتونم میدونید که این گوشی خیلی قدیمیه و اصلا اونطوری نیست که حالا مثلا بگم براتون ویدیوهای خیلی کیفیت زیاد میتونم بذارم. اصلا این کار نمیتونم، ادیتم خوب نیست. از همین الان دارم براتون میگم که اگر یه روزی دیدید خیلی بد شد و بدونید که من واقعا میخوام ولی نمیتونم. بعد داشتم میگفتم و همین دیگه، من اومدم ویدیو رو بگیرم که فقط یه آمادگی باشه، چون با خودم توی بودم که اگه از الان بخوام ویدیو مثلا میکاپ و ولاگونه بگیرم خیلی یهوییه، مثلا یهو فکر کن بدون که خودت رو بگی کی هستی یا مثلا میری ویدیو میذاری. بعد موهام بچه خیلی مخمه، هی اینطوری میشه و همین اینطوری میکنم. داشتم میگفتم دیگه و همین، من اصلا ادیتم خوب نیست و همین. مرسی که این ویدیو تا اینجا نگاه کردید. نمیدونم اینم مثل قبلی ها پاک میشه یا نه، میره یا نه، از تو گالریم پاک میشه، اصلا ادیت میشه، نمیدونم. اگه آپلود شد 1% احتمال داره که من بخوام دوباره شروع کنم. و مرسی که ویدیو تا اینجا دیدید، مرسی که منو ساب میکنید. بچه‌ها، من اصلا اونطوری نیستم که انگیزه داشته باشم. من فقط ویدیو رو دوست دارم ویدیو بگیرم، دوست دارم صحبت کنم، دوست دارم که نشون بدم به بقیه کارهایی که میکنم و من اینا رو دوست دارم. ولی واسه اینکه بشینم نیم ساعت ادیت بزنم، آهنگ بذارم، متن بذارم، اینا اصلا ندارم. و مرسی که ویدیو رو تا اینجا دیدید و خدافظ.